بزرگی خوشخیم پروستات یا BPH، مشکلی که در آقایون 50 سال به بالا گاهی مشاهده میشه و میتونه زندگی رو براشون سخت بکنه به دلیل اینکه مشکلاتی مثل احتباس ادرار، تکرر ادرار، عدم تخلیه کامل ادرار و مشکلات مربوط به حتی مثانه رو براشون ایجاد میکنه. حتی در مواردی که پیشرفته تر هستش خون در ادرار ممکنه مشاهده بکنن یا سنگ کلیه و مثانه براشون اتفاق بیفته. البته این مشکل باعث ایجاد سرطان پروستات نمیشه، اما بنا به همین دلایلی که توضیح دادم میتونه زندگی این افراد رو با مشکل روبرو کنه. امروز میخوایم که یه سری تمرین رو با هم دیگه یاد بگیریم که به این افراد کمک میکنه، اما لزومی نداره که حتما دچار مشکل شده باشید که به دردتون بخوره. این تمرینات جنبه‌های پیشگیری کننده خیلی زیادی داره، پس از همه شما آقایون دعوت میکنم که این تمرینات رو روزانه انجام بدید که به سلامت پروستاتتون کمک کنید. برای تمرین اول میخوایم با داکن آسانا یا پروانه نشسته رو انجام بدیم که خیلی راحت اجرا میشه، یعنی لازم نیست که حتما بدن خیلی حاضر آماده داشته باشید. من کلا تمریناتی رو براتون انتخاب کردم که با هر محدودیت بدنی بتونید اجرا بکنید تمرینات رو. خب ببینید، پاها رو جمع میکنیم، از طرفین باز میکنیم، کف پاهامون مماسه، قشنگ زانوها رها به طرفین، دست رو حائل میکنیم، لگن رو بلند میکنیم و کمی به پاشنه نزدیک میکنیم. دستمون رو دور پنجه میگیریم، شانه رها هستش. یه کوچولو هم میتونید از بیخ کشاله بیاین جلو، ولی پشتتون گرد نشه. خب حالا این داخل کشاله عضله سارتوریوس یا خیاطه رو کاملا ریلکسش کنید، رهاش کنید، بعد شروع کنید آروم بال زدن. با من انجام بدین. حالا درسته که این ویدیو برای آقایون هستش، ولی خانومای پیج میدونید که این تمرین برای رحم، تختانها، کلا برای اندامهای داخل لگن بسیار مفید هستش. حالا آقایون پروستاتشون خیلی های اهمیته، خانوما رحم و تختانها. خب به همین ترتیب ادامه بدید. مرسی. ریز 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 بال میزنیم با هم، بعد آروم برمیگردیم، پا رو به هم میرسونیم، میتونیم پاها رو رها کنید. برای این تمرین میخوایم اتصال فمور توی توهیگاه، اون قسمت رو یه ماساژی بدیم. حالا چجوری این کار رو انجام میدیم؟ پاهامو قشنگ دراز کردم، پای راست رو جمع میکنم، از راست رها میکنم، مثل یه بچه این پا رو بلند میکنم و در آغوش میگیرم. حالا اینکه چقدر پا رو بلند کنید بستگی به محدودیت بدن خودتون داره. پشتتون ولی اینجوری گرد نشه. ببینید پشت من کاملا صافه. دو طرف پا رو میتونید بگیرید، بعد آروم بدون اینکه بالا تنتون حرکت داشته باشه این قسمت رو حرکت میدین، مثل که یه بچه رو مثلا میخوایم بخوابونی، آروم حرکتش میدین. از الان با هم بشماریم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. خب آروم پا رو برمیگردونی، میریم سراغ پای دیگه، جمع میکنی، بلند میکنی، پشت صاف باشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. یکی دو راند دیگه انجام بدید که مساوی بشه با سمت دیگه‌تون. بعد میریم برای استراحت. این تمرین که جلو شیرشاسان هستش، یعنی سر به زانو. باز همون جوری که تو تمرین قبل نشسته بودیم، پا رو دراز میکنیم، پای راست رو جمع میکنیم، از راست رها میکنیم. بعد ببینید قشنگ بدن رو اول یکم میکشم، پهلوامو باز میکنم و بعد از بیخ کشاله، از این قسمت خم میشم جلو. حالا اونی که دیسک بیرون زده داره خیلی نمیتونه بیاد جلو دیگه، کمتر میاد. ضمن که اینجا براتون ویدئوی مربوط به دیسک بیرون زده رو میذاریم، کسی که مشکل دارید حتما تمرین داشته باشید، لینکش هم توی دیسکریپشن براتون قرار میدیم. خب پس ببینید به محدودیت بدن توجه میکنید. نهایت تمرین یه همچین چیزیه که دیگه حالا در نهایت میتونید پشت رو گرد کنید، ولی وقتی که نیمه اومدید پایین، پشتتون اولویت داره که صاف باشه. حالا میتونه اینجا باشه، میتونه کمی جلوتر، ولی زانو بلند نشه. 5-6 تا نفس حداقل بمونید که اثر تمرین رو کاملا احساس کنید. خیلی در محدوده همون لگن، چاکرای 1 و 2، علاوه بر حالا اون عضلات پشت پا و
ران که الان موضوع بحث ما نیستش، این تمرین اثر میذاره. آروم برمیگردیم، جای پا رو عوض میکنیم به این شکل. قشنگ پشت صاف باشه. باز دستاتون رو یکم بکشید از بیخ کشاله. ببینید چقدر صاف میان پایین. حالا اگه این توانایی رو دارید که کامل بیاین که اشکال نداره که در نهایت پشتتون گرد بشه. اگرم نه که اذیت نمیکنه خودتون. شانه رها باشه، گردن در امتداد ستون مهره، نفس جاری هستش و بعد آروم آروم برمیگردیم. تمرین پادانگشتاسانا که ترجیحاً بهتره با بند یوگا یا حالا شالی چیزی اگه دارید انجام بدید. ببینید من این قسمت دایره کوچیکش رو میندازم پشت سینه پا. پس ببینید توی گودی نمیندازیم و پشت سینه اینجا میندازیم. اینو راحت میگیرین که میخوام پشت پاتون صاف باشه. پای دیگر هم قشنگ سر میدید. یه چند تا نفس بمونید، خوب بکشید یعنی قشنگ خود این بندتون، خود پا کامل صاف باشه. بعد میتونید که به این شکل پا رو از سمت راست هم باز کنید تا هر جا که میتونید. یعنی اگه محدودیت دارید دقیقاً به همین شکل میتونه رو دیوار بیاد یا مثلا چند تا بالش بذارید. اگر محدودیتی ندارید این دستتون هم که جلوی لگنه که حرکت نداشته باشه که میتونید در واقع تا انتها پا رو ببرید. بعد آروم برمیگردیم، پا رو خم میکنیم، میریم سمت دیگه. سمت دیگر رو هم براتون اجرا میکنم به این شکل. پس دست رو جلوی لگن محدوده ایلوسواز نگه میداریم. ببینید کامل پشت پا رو قشنگ میکشیم. یه چند تا نفس میمونیم و بعد اگر تواناییش رو داشتید پا رو باز کنید، اگر نه همون هم کافیه. که در واقع با رعایت این نکته هستش که انگار پا رو دارین از بیخ کشاله به طرف خودتون هم مدام میکشید و میریم برای استراحت. این به یک تمرین بسیار مهم که از سری تمرینات مربوط به کگل هستش یا کیگل هم تلفظ میشه، که میدونید که وقتی تمرینات کیگل رو انجام میدید فایده های زیادی داره. مثلا اختلال نعوذ رو میتونه پوشش بده، مشکلات مربوط به ارگاسم رو میتونه پوشش بده، حتی افتادگی مثانه، رحم، همین پروستات که حالا اینجا روی بزرگی پروستات ما داریم مانور میدیم، ولی حتی روی اختلالات دیگه مثل التهاب پروستات هم میتونه تاثیر بذاره. و حالا خیلی مهمه که در واقع توی این تمرینات کگل شما عضلات کف لگن یا pelvic floor muscles رو شناسایی کنید و بعد اون قسمت رو در حالت تمرین و اون پوزی که میگیرید به بدن بتونید که منقبض نگه دارید. و نکته مهمتر اینه که فقط همون سری عضلات کف لگن منقبض بشن، جاهای دیگه منقبض نشن. یه نکته جالبی که داره اینه که وقتی حالا الان یکم براتون توضیح بدم، حتما نباید توی این پوزی که بهتون درس میدم این عضلات کف لگن رو منقبض کنید. در حالت عادی هم مثلا پشت فرمون نشستید یا پشت میز کارتون نشستید یا هر چی، حتی ایستادین مثلا تو صف وایسادین یا هر جا که هستید، میتونید که این تمرین رو انجام بدید. بنابراین حالا ما توی این پوز بهتون آموزش میدیم، ولی در هر شرایطی میتونید که این تمرین رو داشته باشید. 2 تا وضعیت رو باید برای خودتون پوشش بدید. یکی این که انگار میخواین از خروج ادرار جلوگیری کنید، یعنی یه جایی هستین که دستشویی دسترسی ندارید ولی ادرارتون انگار میخواد بریزه. کجا رو منقبض میکنید؟ الان امتحان بکنید. پس یکی اون قسمت این سری عضلات کف لگن، یکی هم خروج گاز، اون گازی که داخل روده هست موقع خروج از قسمت اسفنکتر مقعد خارج میشه. کجا رو؟ دقیقاً همون اسفنکتر مقعد رو باید منقبض کنید. پس این 2 قسمت رو تمرین میکنید که انقباض بدید. میتونید از قسمت مقعد شروع کنید و بعد به آلت برسید، اون قسمت خروج ادرار. پس اینو در واقع منقبض میکنیم، مراقبیم که رانمون، شکممون، جاهای دیگه منقبض نشه. بعد که منقبض کردین، حالا لگن رو میتونید لیفت کنید و این انقباض رو حفظ میکنید، اما حواستون هست که نفستون رو حبس نکنید. نفس من جاریه. اگه توانمندی دارید، مثلا مشکلی مثل تنگی کانال نخاعی ندارید، تا 10 تا نفس هم میتونید تو همین وضعیت انقباض عضلات کف لگن بمونید. شکمتون هم قشنگ نگه دارید. بعد با کشش آروم آروم برمیگردید. حالا ما تو این پوز بهتون آموزش دادیم، ولی میتونید مثلا همونطور که گفتم تو وضعیت‌های مختلف که دارید کارتون رو انجام میدید این انقباض رو داشته باشید. یه چند دور با هم انجام میدیم. پس دوباره قسمت اسفنکتر و قسمت خروج ادرار منقبض میشه، میایم بالا. انقباض رو نگه میدارید.
تمرین میخواد قطعا این وضعیت که بتونید فقط اون قسمت که خدمتتون گفتم و منقبض کنید و اما با تمرین مداوم میتونید پیدا کنید که دقیقا این عضلات کجا هستن. یه دور دیگه با هم انجام میدیم. پس اول منقبض میکنی، بعد لیفت میکنی، حفظ میکنی انقباض رو، نفس میکشی از بینی و بعد آروم برمیگردی به زمین که رسید دنبالچه. حالا تمام اون انقباض ها رو رها میکنید. اینو تا 10 دور هم حتی میتونید انجام بدید و حتی میتونید در طول روز چندین بار تکرارش بکنید. در انتها براتون 2 تا ویدیو خیلی مفید هم میذاریم. یکی مربوط به همین تمرینات اختصاصی کگل هست در آقایون و یکی هم مربوط به افتادگی مثانه. شاد و سلامت باشید.